با سلام و درود احترام خدمت هموطنانم در جای ایران و دنیا. خیلی خوشحالم امروز مخبر اومده تو مرا کفن داره حرف میزنه، تا من سخن نگفته باشد عیب و هنرش نگفته باشد. حالا این مخبر چیه که معاون همه کار رئیسی شده؟ رئیسی چقدر دیگه اون چی است که این معاون اولشه، این همه کارشه؟ از ندیبات مخبرشون بشتستید، یک آشغالی که دوبی نداره، یه دزده بیشتر که سیوی نداره اصلا، فقط بدزده. اصلا نمیدونم چه بودی، باید یکی باید سر فرصه که راجعه بشر پر کنن. بازی سرزه مخبر با حضور خبرنگار صدا سیما، سرزه است که خبرنگار صدا گفته به ده هش کار تبدیق بعد برخواهی کنه. بله گفته که باشه صف شلوغ بود، اینا قضا نهار خوردن شما چیزا بدبخت فرقزاده رئیسیه. چه آشغالیه این، چه آشغالیه این. خب خدمت شما هستم که چند تا کلیپاتو میذارم پخش میکنم اینجا. مهدی نصیری جمهوری اسلامی در شرایط مشابه دوران شاه سلطان سای صفوی انقلاب سلسفهی دارد. برخی من قبل چند وقت شده بودم مهدی نصیری سردبیر اسبق کیهان از منتقدان کنون نظام در مقاله نوشت جمهوری اسلامی در شرایط مشابه دوران شرایط دوران شاه سلطان سای قرار دارد، با این تفاوت که او برای بقای خود با آشنا نزدی متوسل می شود و جمهوری اسلامی به جشن قدیر و مانور در راهپیمای اربعین. به گزارش وبسایت کلمه نصیری در ادامه با بیان اینکه آش نزدی سلطان حسین افاق نکرد و محمود افغان با لشکرش نه چندان بزرگ اسمان را فتح کرد و سلطان تاج خود را بر محمود گذاشت، افزود تلاش جمهوری اسلامی نیز برای بقا و فنا این حرفا اینا در فرند. در یک نشست علنی مجلس شورای اسلامی برای بررسی گزارش کمیسیون کشاورزی ضمن پرداخت مشاورات زیربنایی و سیاسی از انحصار در واردات نهادهای غذا و قرار گرفتن امنیت غذایی 85 نفر در دستان دو نفر رونمایی شد. روزنامه دنیا اقتصاد در این رابطه نوشته است اگر تصور من تصور میشد که تعداد سلاطین افزایش نخواهد داشت و به سکه و دلار چند سلطان دیگر منحصر بود، اکنون چشمان ما به سلاطین غذای کشور روشن شده بود. رئیس کمیسیون کشاورزی مجلس در این جلسه واردات نهادهای دامی را در انحصار دو نفر با ذکر نام عنوان کرد و خواستار ورود نهادهای نظارتی بر اینها شد. خود شد از همه شریک هم بود، همه شریک دوز داره قافله اصلا فرق نمی کنه، پولشون ته کشیده، خرج زیاد دارن، بچه هاشون خواهد کشور موندن، همه. محمد جواد عسکری تأکید کرد 10 میلیون تن ذرت مورد نیاز کشور، حدود 8 میلیون تن وارداتی است. به گفته وی از 5 میلیون تن سویای مورد نیاز فقط 3300 هزار تن در کشور تولید می شود و 55 درصد بقیه از بازار نیاز واردات داریم. خب چی بگم، اینو گوش کنیم هم دیگه. اقلیم بنیانگذار جمهوری اسلامی این خبر رو بدیم بخش از اول میدیم سامانان شکست گفتن میخواییم بریم مستقیم بنیانگذار جمهوری اسلامی این خبر رو بدیم. کی باید این کار بکنه؟ برادر عزیز بزرگوارمون جناب سردار محسن رضایی محمول این کار کرد. گفتن چطوری بریم؟ گفتن یه افن زین میکنیم یه انفرشون ببرد. گفتن افن که موتور وسپای که فلان یه افن رضایی گفتیم آره یعنی من به خودشم این افن زدم گذاشتم خونه ولی حرفشو نشیم این چون قبلا رو گفتیم این رو میگم ما برو مرزی رفتیم پنی نبیره پنی یه با میزنن اینشو برو مرزی گفتیم بشه حسینی ازم شناس ایشون میذاره کابین عقب F5 میاره تهران سه تا پلاستیک فور میکنه بعد با آمبولانس و برانکا میبره یه سرباز واقعی گیره ما قبولش به انجایی ساب میره انا نمیخواد آره محسن رضایی خلاصه اینجوری بعد وقتی میره توی F5 میشینه نشسته بود دیگه و حالش بهش دست میده بعد حسر آبادن شکست حسر آبادن. خب این آقا خیلی حرف قشنگی جوونیست ببینیم چی میگه. ثروت اصلی ما نفت نبود، یه بنده خدایی بود که روحش هم شد وگرنه ما همین الانش هم نفت داریم. خیلی حرف قشنگی کوتاه و گویا. ثروت اصلی ما نفت نبود، بنده خدایی بود که دنبال اون اتهام حجت کارگران نشین هفته با دولت با ما طرف هستید. صفهای طولانی ایرانیان در پمپ بنزین ها وزیر نفت جمهوری اسلامی خیال مردم راحت باشه.
چهل تا چهار سراحتی راحت میشه، هیچ مشکلی نیست. آقا بنزین برقراره. در روی گزارش تداوم صفای طولانی بنزین شهر مختلف آن ایران کار دارد، وزیر نفت جمهوری اسلامی از مردم خواست خیالشون راحت باشد، چرا که افزایش قیمت بنزین نداریم. جواد اوجی در وزیر نفت چهارشنبه 25 مرداد گفت که چند بار افزایش قیمت بنزین را تکذیب کرده و شرکت پالایش و پخش بارها این تکذیب را تکرار کرده است. تموم شد. او اضافه کرد که خیال مردم باور راحت باشد و به شایعات توجه نکنند. حالا میبینیم. بدمی سلام دکتر. بدمیم. او همچنین مدعی شد که روال تامین بنزین به صورت عادی انجام میشود و نسبت به سال گذشته 150 میلیون لیتر بنزین بیشتر ذخیره داریم. آقای مخبر معاون اول رئیسی چاله به این دور عشقی میکنه تو زمان رو به مسی پول دادن تا علیه جمهوری اسلامی توییت بزند. دیگه بین بهانه رو سر که از کجا به کجا میرن، کی به کی، کجا به کجا، نفهمیدم. مخبر معاون اول رئیسی به مسی پول دادن تا علیه جمهوری اسلامی توییت بزند. اینم گوشونه به هم دیگه. یارانه های خیلی زیادی داریم. اینی که عرض میکنم به معنای این نیست که الان در بنزین، نفت، گاز، خیلی مواد دیگه کسی برنامه نداره که این قیمت ها رو تغییر بده، نه مجلس نه دولت. اما میخوام وضعیت موجود رو بگم. ما در بنزین، این آماری که میگم مال یک سال قبله، اگر الان قیمت بنزین رو یک دلار حساب کنیم هر لیتر 50,000 تومان، بنزین سهمیه‌ای 48,500 تومان برای هر لیتر یارانه میدیم و بنزین آزاد 47,000 تومان. خیلی آمار قشنگ داشت گوش کن تا آخر. خیلی هر لیتر بنزین سهمیه میدیم. کل اعتبارات و عمرانی کشور که امسال ما در بودجه تصویب کردیم همش رو هم نمیتونن بدن 360,000 میلیارد تومنه. 360 امت این نمانده مجلس هست جلو کمیسیون هست. یارانه بنزین در یک سال 954 امت، یعنی سه برابر بودجه عمرانی سال جاری فقط ما یارانه بنزین میدیم. حالا کیا باعث شدن به این مشکل رسیدیم؟ اونا که در وقتش باید این مشکل رو حل میکردن، حداقل به صورت تدریجی هر سال حل نکردن، مشکل الان جمع شده مرحله رسیدیم. عرض کردم الان هم کسی اصلا جرأت نمی کنه این صحبت های رو بکنه در کل بعد. ایشون با شهامت حرفا رو میزنه و میگه من گفته باشم نگید نگفتید. باز آقا جدی اعتراف کرده، اعتراف تلخ نماینده مجلس، حتی جرأت صحبت در باره افزایش قیمت بنزین رو نداریم. آقا که میگه وزیر میگه این جوابش این میده. آقا این آقای میرتاج دینی، ایشون میرتاج دینی مجلس مجلس هستن. ایشون هم گوش کن جالبه، دکتره رفته با داروخانه صحبت میکنه. چه کاره بسارد اینقدر پایینه. حال پیدا چون دوباره بات میزنم. انتقاد مردم از کمبود سوخت در جایگاه خبرنگار خبرگزاری تصمیم نازل ها خراب است. نازل ها خراب است. بعد چسب دورش که نزنه. همزمان کمبود سوخت در کشور ایجاد صفای طولانی. گفتم پاشنهاشی حکومت همینه. وقتی بودجه یارانه که برای بنزین سه برابر بودجه عمرانی کشور باشه یعنی چی؟ پول چاپ کردن همین دیگه. همین اونجوری جرسیده. همزمان با کمبود سوخت در کشور ایجاد صفای طولانی در پمپ بنزین‌ها در اوج گرفتن انتقاد مردم از شرکت حاکم بر کشور، خبرگزاری تصدیق مشکلات نازل را ناشی از خبر خرابی نازل‌های سوختی عنوان کرد. این خبرگزاری تاکید کرد 2900 نازل از 58000 نازل سوختی در کشور از مدار خارج است. روزنامه اعتماد در گزارش با حاشیه بنزینی در روز اخیر پرداخت و نوشت در میانه تکذیب‌های متعدد و پرشمار مسئولان دولتی درباره قیمت بنزین، به نظر می‌رسد که دولت راه حل میانی را برای معضل موزل افزایش مصرف و سوخت کشور انتخاب کرده و آن نوعی محدودیت برای سوختگیری خودهاست. یک اقتصاددان با انتقاد از نوع حکمرانی و شرایط اقتصادی که حاکم بر کشور
گفت که برای اولین بار در تاریخ معاصر در یک دوره کمتر از 3 سال اندازه جمعیت فقیران دو برابر شده است. فرشاد مومنی با استناد به گزارش مرکز پژوهش مجلس در اسفند سال گذشته گفت برای تخریبایی که در محیط زیست ایران انجام شده به جای رسیده که برای اولین بار در تاریخ ایران ظرف کمتر از 3 سال رتبه ایران به لحاظ کیفیت محیط زیست بیش از 60 رتبه سقوط کرده است. رئیس مؤسسه دین و اقتصاد با اشاره به سرعت فزاینده انحطاط محیط زیست انحطاط کیفیت زندگی مردم و فقر و فلاکت و سقوط توان مقاومت در رقابت اقتصادی که افزود تمام شواهد در ایران میگوید این روند به انتهای خود رسیده است و نظامی که در آن تغییراتی حتی بنیادی و مهم هم عمر کوتاهی دارند و ثمر بخشی اندک و هزینه‌های بسیار دیگر توان ماندگاری نخواهد داشت. حجت میرزای اقتصاددان 19 مرداد با انتقاد از عملکرد اقتصاد جمهوری اسلامی گفت اقتصاد ایران بعد از انقلاب 57 یکی از پایین‌ترین نرخ‌های رشد اقتصادی در دنیاست را داشته و در 10 سال گذشته هم میزان رشد اقتصادی کشور تقریبا به صفر رسیده است. این اقتصاددان همچنین افزود از سال 97 به این سو چند اتفاق مهم رخ داده که یکی این که نرخ رشد تشکیل سرمایه منفی شده و فرار سرمایه تشدید شده و دیگر این که جمعیت فقیر ما حداقل دو برابر شده است. مبارکتون باشه. افتتاح حساب 6 بانک خصوصی در قطر برای دلارهای کره‌ای و پای آلمان هم وسط است. ببین خود تقسیم های گروه هستن دیگه. خبرگزاری تسلیم در تشریح جزئیات آزادسازی ارزی 6 میلیارد دلار بلوکه شده در بانک کره جنوبی و از مشارکت آلمان سوئیس برای تحویل این پول به دو بانک قطر خبر داد. به نوشته این خبرگزاری منابع ارزی بانک مرکزی در جمهوری اسلامی ابتدا به حساب بانک مرکزی در سوئیس وارد خواهد شد تا آنجا فرایند تبدیل وون به یورو صورت گیرد. یعنی اونجا درصدی میگیرن این کار انجام میدن غیر از هرچشون حق خودشون. بر همین اساس اعلام شده که تبدیل وون به کره جنوبی به یورو نیست با محدودیت تا سقف هفته 500 میلیون یوون روبرو است و این فرایند تا 6 هفته زمان خواهد برد. حالا به هم میخوره حقیقت. فعلا همین یک تیکش 700 میلیون یورو میره جابجا میشه دیگه بعد چندش هم شده خود خود نخبره. خب عضو کمیسیون انرژی مجلس صادقان مردم بگوییم پول نداریم بعدی وام ازدواج و وام تولید توخالی ندهیم. باریکلا صادقان میدونی چیه شما؟ این حرف ویگان میخونم براتون جالبه گذاشتم چیزه. شاه ایران راهش از مردمش جدا نبوده است. کاری که ما با شاه ایران کردیم شر برای تاریخ مناسبات ما سیاسی ماست. ما او را که متحد خوب برای ما و سخکوش برای مردمش بود رها کردیم در عوض حمایت خود ما از یک فرد روانی متعصب که جان هزار نفر گرفته است جایگزین کردیم. البته این چیز نیست بیسادی. تمام شماها در این خونا شریکید، در جنات شریکید، در دوستی ها شریکید، دیگه زمستان شریکت بود. جیگرتون درد میکنه کانه درد نمیکنه. شما ها باعث بیر سرکار در تمام جیرت شریکت شما. بدون برو برگرد. خب بیر خبر خونده میباردگی میکنم. بازداشت نانبای و ترکانده آر در آذربایجان غربی اتهام قاچاق. مبارکتون باشه. رئیس کل دادگستری آذربایجان غربی از بازداشت 31 نفر شامل 22 نانبای و 4 مسئول تولید و 5 دلار آر به این دو خبر داد. دفتی در سرزمین مردی با 52 هزار میلیارد تخلف رئیس مجلس است. تا در کنار مردی با 112 هزار میلیارد تخلف که رئیس جمهور است در کنار دوتا به فکر فقرا باشند. خب دوستان یک موجی را افتاده، موجیست که ارتفاع یک متر هم نداره، ننگ براشون میمونه. یعنی آمدن یک اواخر جست گرفتن و از این بری شده. حالا یه دفعه آمدن یعنی امثال خانم ستودی اشغال کسافت و امثال هم فرق نمی. حالا چند دیگه در میاد توی روزا، ولی ننگ بیشتر تلویزیون اون طرف آبی هست که خفه خون گرفتند. خفه خون فکر کردید اینجا پوستتون رو میکنند. این خانم سوده بود اول رو محاکمه شد. کلی جنایت داره این دوی خانم، کلی پرونده فلان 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 داره، کلی تهمت، کلی افترا داره.
باید پس بده جواب بده. خانم شیرین بودی فرق نمیکنه. اصلا میره خوش جایگزین به خود جا درست میکنه. کور خوندید. یکی از بزرگان هم گفتن که آره شازه ای کاشت. آدم شازه در تمام مدت 44 اگر گوشات کر نیست، اگه خودت به کری نزدی، اگر خودت به کری نزدی آشغال، آشغالی دیگه گوهر میخوری تو. مگه پوفیوس شازده باید حکومت تعیین نکرده ایشون. شما اشتباه تو حالی شده، حالی سنت بالاست، من نمیفهم چی میگی. جیگرت در میرم. تو کلا سر ملت گذاشتی. مگر بگی آقا من گوه خوردم، چون گوه خوردن قرار همین روزاست. به هیچ کار رحم نمی کنم من. تارم به هیچ کس ندارم. روزگار جون سیاه میکنم. به خاک سیاه میکنم اتون. که به این ملت شما ظلم میکنید، دروغ میگید و نقش بازی میکنید. بابا پیر سگ تو عمر تموم شده است. دنبال چی هستی؟ دنبال چی هستی؟ دنبال چی هستی؟ فرانسه سطح سگ میذاری میمیری ننگ برات میمونه. میخواست داره خود یکم رو آب رنگ دست. نتونستی لیاقت نداری شما. ایام بکنم دوستان روزگار خوش. تا کلیپ بعدی فردا صبح.